مسائل نان ده هزارتان و علمدار رود تا آخر قد از ما باشین. سلام دوستای گل، امید منم جور صحتمند سلامت باشین. دوستا میتر که نانا گران شده بوده که بین هزارتان و علمدار رود دیگه بعضی از دوستایی که تندور داره دیگه اینا شکایت آره در مورسند که آرد قیمت شده. دیگه مو امروز آمدیم که واقعا از اینا پرسان کنیم که آرد در کدام قیمتی رسیده و چند کیلوش ده چند مایه. دیگه پیشم ده موریم از خودون چند پرسان منیم و آرداره که زوله هست اونا رم طول منیم. حد از مو باشن دوستا اینیا زوله هست که در اینجا موجود است. دوستا استا ششته در آرد میزنه در قلام تندور. استا خوبی جان جور بخیری خدا مندانه باشی. اول سلام منم برای کل برادرها، خواهرها، مادرها، برای تمام سلام میرسونم. استا جان امی نان را شما دبل کردین، وجه از چیز است؟ وجه از که آرد گران است، به خاطر امزی مو نان گران کده. نان را درگم گران نکده که ممکن گران کده باشی. خلاصه امو زوله سینگل کی بود، از مو آرد گران بود، خیلی ریزه شده بود، اون نان نمیداد. مو را گرفته در دبل تبدیل کده. خب نان چه سایه باید که مردم نان را خوش کنه بخوره و امیدی نان چه سایه نشنه. خب بسیار خوب. خب آرد دو زمان چند بوده و یال چند است؟ آرد دو زمان که نان 30 روپیه بود در 7400 7300 یالی رسیده در 13700 13800 در بلی 14000 بلکه در بالا موره از این بالا موره. خب دیگه ما که دیروز اول کدوم قد کمپانی آرد والا نه؟ که می دکانار میره آرد میده 50 کیلویش کست اونا میده در 6400. آره صحیح؟ 6400 شاید می آرد کوچه والا میده. خب آردی کوچه والا قدر پنجاب چیز فرق داره؟ فرق داره. یک است موسی 4 رقم آرد کرد منی. آرد وی آی پی، آرد سوپر، آرد فرمایده یا. خب این چه صحیح باید آرد کوچه والا که است یا آرد است. خب او را از تندور والا رو نمبره. او در خانه صحیح پخته میشه ولی در از تندور والا نانش سیاه باید نانش خراب باید کس نمبره. خب بسیار خوب بسیار خوب. خب موشه یالی زوله را که شما آرد را که دبل کدین زوله شم چند مایه طول اگر کاری چند مایه؟ مو دم پیش روزران تا منجی طول منی بور بچه یک دفعه مو ترزور باید را منجی طول کو مو 400 گرم زوله را طول منی. خب نانچی سایه مایه نانچی خورده میشه. خب این 400 گرم زوله اربو این تعریف نیرو. کار غلطی نه نیمو تندور والا مو رو سایه یکی مردم ها پشت سر از مو خیلی گفا موگه نه. این همی 100 گرامه نه. خب 100 گرامه دو دنه 100 گرامه یا نه. خب این شد 200. این 200 گرام. این نان سینگل بودک؟ این نان سینگل بود. خب خب اینالی اینی ارگور مو دبل کده. خب یعنی اینجا می تول کو. خب امیر ترزور رست امیر ترزور رست این مو 400 گرام بده. خب خب وان 400 گرام اینال زولا بیل مونجی یک طرف یک دانه زولا بیلو. این مو 400 گرم کده. خب خب آن 400 گرم کده باز این نانش صحیح میده. خب تو از این 400 گرم از ما سوال کو که یک گونی آرد تو چند زوله میده. خیر کنی بگی دیگه بلای تو یک گونی آرد از ما دو پرسل از ما 250 کیلویشی 400 نان میده. خب مگه دروغ هم کس نمیزنه اون کلگیم در حضور مردم طول کنه نه. صحیح. خب 400 زوله 400 زوله میده. خب یک دفعه اشتاب کن بعد 400 زوله تو چند پیسه هم شالی در ماشین حساب ده 24000 روپیه میشه. از 24000 روپیه 14000 پیش 2000 کم کو آردم 50 کیلوی پورا نمایا. آرد 48 کیلو مایا 47 کیلو مایا دیزی خانه مایا. صحیح. امی در نام 50 کیلو موگه 48 کیلو مایا. خب خب بلای ایرا 14000 6000 کم کو چند بقایا من ده گونجی 10000 دیگه 10000 بقایا من خیلی خوب. 10000 ما 1000 این میدیم دینان
صحیح 1000 ایش میدیم 500 دیر میدیم. خب این 2,500 کم کازو 2,500 کازو کم کنه 7,500 7,500. برادر ما هم 3,500 پی ما در روزی چیزی کم خلاصه 3 من چوب شیله کم و 2 من چوب که ما آتیش کنم 3,000 روپیه چوب کم کو. خب ممنه 3,500 3,500 روپیه 3,500 روپیه از 3,500 شاوی پنانیش مبره پنانیشی که شونه 300 600 دیرم کم کو. خب من در فکر کو 2,000 روپیه. بعد از 2,000 ما سودا دروم مایه دروم نمک دروم ایش ازی خب ایشم که الک ورسره آرد خشک دروم ایش ازی دیگه کوری خود ما مسته 2,000 روپیه دیگه نانپز ما میدیم. خب 2,000 هم نانپز میدیم. یعنی حساب کت شما باید امیر حساب کت 2,000 هم نانپز میدیم. این کم چند ممنه اونچه دیگه چیز نمونه دیگه چیز ممنه. اینا ما همین اگر کس گوشی شینواد را برادریوار باید از ما حساب بگیره. ما شاو بال مشوم از شیرین خواو 3 بجه شاو صحیح بال مشوم میوم امینجی تندور داغ کو دیگه کسای میمان داره میمان از وار خلاصا ناناش سه پخته کو بیدی یک نفر را که بوره رازیش نه باز اینجی شاید مردم بوگه که تندور والا خورده تندور والا زیاد معافی مگه درباره از ما خیلی گپای جور منه این کارا را خوبی نداره. مو کلی که برار هسته مو یک از بازوی دیگه نان مخری یک رقمشونه که گزاره تمام شونه. اینجا یک سوال دیگه ای است مگه که 400 گرم را گورنمنت کیسه اعلان کرده که 30 روپیه قیمت چه ریڈی سرکاری را شما دوباره چیز میگن که مثال اونا یک اعلان کرد مو سرکاری والا ریډ اگر مو را بید مو بسیار خوشحال است بسیار به این دلیل خوشحال است که مو نه باید آرد والا هم در قیمت بازار قیمت خلاصه خوب مناسب مو را آرد بدیم. مو هم چیزی که ریډ سرکار مو بالکل مو نوکر سرکار هم است مقتنعات داره خلاصه یک رقمشونه مگه نه سیخ باشه نه کباب یعنی آرد بازار آزاده از دل خوبای منه مردم از دل خوبای منه. مو اگه تندور خورا بند بیلی یه قصه دیگه هم منده که ما 20,000 ما کرایه از دکان میدیم کرایه دکان من منده کرایه دکان مازو کم نگم. همین آرد والا که مگه چی تندور والا که مگه زیر رفته 6 لک 7 لک که خلاصه کلن همه چی شده قرضدار شده. اینا از کجا قرضدار میشن؟ ما گو قمار نزده ما گو کدام کارهای دیگه نکده ما اینمی چیز کار کرده دیگه غریبی نبوده دیگه مزدوری نبوده ما عمده اینمی کار کرده مجبور شه بن از دکان که یک دفعه سالمات قرارداد کرده دیگه که تو کرایه مو رقم بوده بوده امروز خوبش نه سبا خوبش نه امروز خوبش نه سبا خوبش نه. یعنی مو از کل دوستا برادرها از کل مردم خوب پاکستان مو خلاصه تشکری منی قد از مو یک رفتاری کنه رفتاری مثل صحیح آدم ولی مو یک آدم است یک انسان است. خب بسیار خوب مطلب شما این خبر میگن که سرکاری اگر مایا ریٹ فکس نه بله از مو باید ریٹ بله تمام چیز فکس شونه صحیح اگر آرد را اونا د قیمت ارزان شما رو بیده شما کس آرد رازی کدم نان را ارزان تر میده. خب بسیار خوب یک طرفه نشنه بله شما که مثال آرد را شما قیمت میخرین لیکن مگر نان را باید ارزان شما سودا کنید. اینال مو انوزی من دک استاد گل یا انوز من بیلیاو مو 1,000 روپیه میدیم دما بیلیاو از 1,000 کو چینکی میره قدم سایه یک جایم باز بیلیاو 2,500 پیش 2,500 یعنی خدا شاید به این روزی یعنی نانای به این روزی قسم که مو زیر موری فایده ننی فایده خلاص است خب بسیار خوب این نان این تخم مرغ شده در ام تخم مرغ در نام اصلی مگه 45 روپیه همین نان 60 روپیه ارزش داره نداره تو همین نان تو خب نان که شما 400 گرم وزن زود زولش میه وقتی که نان پخته مونین نان وزنش چند میشه؟ او معلوم نیه او در نانپز تعلق میگیره. خب در نانپز این رقم تعلق میگیره که یک نانپز که است زوراتیش پختن نانش نرم میه او وزنش بال میه. خب یک نانپز است که نان خشک برمونه خوب صحیح خود چوب کم مصرف کنه اون نانش خشک میه او وزن از کم میشه در قلم تندور. خب بسیار خوب دیگه اگر گفتنی اگر داشته باشین
گفتنی خاص ندارم، فقط از تمام دوستا برادران از تمام ملت پاکستان همی خواهش در خلاف از ما کدام ویدیو در خلاف از ما کدام چیز جور نکنه که ما مظلوم ترین کسایی که شاو بال میشه از شیرین خاو مایی امینجی بخشی شما بخشی میمانایشون بخشی خودونشون بخشی تمامشون نان تهیه‌مونی امیر اخلاق خوش از ما نان بود. اگر ویدیوم جور کردنی بودین باید اول از ما پرسان که در زوبات جور کده صحیح جور باش اول از ما یک ویدیو پرسان کنید بعد از ویدیو جور کنید صحیح ما مفروض شما برادرایی صحیح جور باشین. خوب دوستای اینا درد دلی از این دوستای تندور بوده که حقیقتا اینا بیان کردن که آرد اینا ده چند میخره و چقدر مصرف داره، خود از اینا شاگرد داره دیگه داره و بلده از اینا خودگون چیش فایده هم نمونه برای فعلا که اینا نان اگر دبل هم کده وزنش کم نزده 200 گرم را میده ده 30 روپیه و یالی 400 گرم را کس میده ده 60 روپیه وزنش اما وزن است لیکن نانم خوبتر شده، مردم از نانم راضی میسته دیگه بوده. درد دل از برار جور باشین، سلامت باشین.